درود عزیزای دلم، دکتر شوبیر هستم و بحث امروزمون اینه که چگونه افسردگی رو درمان کنیم. افسردگی واقعا یه بیماری عصر مدرنه. اگر نگاهی به این نمودار بندازیم میبینیم که میانگین نرخ افسردگی برای نسل افرادی که در حال حاضر بالای 60 سال سن دارن 10%. اگر به سمت چپ نگاه کنیم هر یک از این خطوط نشان دهنده یک نسل دیگه است. در نسل افرادی که در حال حاضر 45 ساله هستند میزان افسردگی 20%. این یعنی 2 برابر نسل 60 سالمون. و اگر نگاهی بندازیم در سمت چپ نسلی که در حال حاضر در حدود 25 سال سن داره تا امروز 25%. پس اگر فرض کنیم این خط با نرخ فعلی ادامه پیدا کنه تخمین زده میشه که از هر 2 نفر 1 نفر در سن 60 سالگی افسردگی رو تجربه خواهد کرد. این یعنی نیمی از جمعیت. پس قطعاً یه مشکل بزرگی وجود داره و کاملاً واضحه که این مسئله ناشی از تغییرات گسترده امروز جامعه است. چون نسل افرادی که در حال حاضر 60 سال یا بیشتر هستن زندگی کاملاً متفاوتی نسبت به ما داشتن. تلفن‌های هوشمندی وجود نداشته. اونا به اینترنت دسترسی نداشتن. هیچ نوع رسانه اجتماعی مثل فیسبوک و اینستاگرام و یوتیوب وجود نداشته. به هیچ وجه نمیتونستن مایحتاج روزانه‌شون رو سفارش بدن و درست در به خونه‌شون تحویل بگیرن. پس واضحه که افسردگی ناشی از تغییر ناگهانی محیط و جامعه است. پس سوال اینجاست که برای درمان افسردگی دقیقاً چه کار می توانیم انجام دهیم؟ خب استادی به اسم استیون تمام کار حرفه‌ایش رو صرف جواب به این سوال کرده. اون و تیمش برای سالیان سال 10 تحقیق انجام دادن و به یک نتیجه رسیدن که الان من نتایج تمام زحماتشون رو در همین یه دونه ویدیو برات شرح میدم. برای بهبود افسردگی 6 مسئله وجود داره که باید روی اونها کار کنیم. حتما تا انتهای این ویدیو با من همراه باش، چون هرچی به شماره 1 نزدیکتر بشم روش‌ها جالبتر میشن. شماره 6: فعالیت بدنی. فعالیت بدنی کاریه که ما قبلا خیلی انجام میدادیم. فکر کن دیگه قبلا در مزارع مشغول کار بودیم یا میرفتیم جنگل برای شکار. به طور متوسط حداقل 4 ساعت در روز فعالیت بدنی میکردیم. حالا به زندگی خودت الان فکر کن. چند ساعت در روز ورزش میکنیم؟ بیشتر افراد در مشاغل اداری عملاً هیچ ورزشی ندارن. این برای بدن انسان یک انقلاب بزرگه. حالا شاید بپرسی ورزش برای درمان افسردگی چقدر مهمه؟ تحقیقی انجام شد که نتایج یکی از داروهای مهم برای درمان افسردگی یعنی سرترالین رو با ورزش هوازی مقایسه کرد. ورزش هوازی که میگم منظور 30 دقیقه پیاده روی سریعه که 3 بار در هفته انجام شد. پس 2 گروه چند نفره که افسردگی زیادی داشتن برای این تحقیق انتخاب شدن. به گروه اول دارو داده میشه و برای گروه دوم ورزش هوازی در نظر گرفته شد. نتیجه بسیار جالب این بود که هر 2 گروه به یک اندازه بهبود پیدا کردن و جالبتر بعد از 1 سال مصرف کننده های دارو مجدد افسرده شدن. یکی از دلایل مؤثر بودن ورزش به دلیل تأثیر مستقیمش روی مغزه. هنگامی که ورزش میکنی فعالیت انتقال دهنده های عصبی مهمی مثل دوپامین و سروتونین افزایش پیدا میکنن. همین انتقال دهنده های عصبی اگر سطحشون پایین باشه خودشون باعث افسردگی میشن. و جالب اینجاست اینها همون انتقال دهنده های عصبی هن که همه داروهای ضد افسردگی موجود در بازار هدف قرار میدنشون. پس چرا از دارو برای افسردگی استفاده کنی وقتی میتونی با ورزش کردن همون نتیجه رو بگیری، تازه بدون هیچ گونه از اون
عوارض وحشتناکی که اون داروها دارن. علاوه بر اون بدن زیباتری هم خواهی داشت. این خودش اعتماد به نفس تو افزایش میده و در پی اعتماد به نفس افسردگی رو هم ترمیم میکنه. اگر تا الان من رو در یوتیوب دنبال نکردی، همین الان سابسکرایب کن تا پاسخ بسیاری از سوالات پزشکی تو در صفحه من به رایگان پیدا کنی. شماره 5. اسیدهای چرب امگا 3. همه سر این که چه مکمل‌هایی بدنشون نیاز داره با هم بحث میکنن. اما اینو همه میدونیم که اسیدهای چرب امگا 3 باید به بدن هممون برسه. روغن ماهی یه مکمل ضروریه. وقتی از شناگران حرفه‌ای سوال شد اگر بتونی تنها یک مکمل تا آخر عمرت دریافت کنی کدومش انتخاب میکنی؟ تقریباً جواب همه‌شون امگا 3 بود. اما دقیقاً چرا اسیدهای چرب امگا 3 انقدر مفیدن؟ برای فهمیدن این موضوع باید بدونیم که بدنمون چه رابطه‌ای با این اسیدهای چرب داره. ما به امگا 3 نیاز داریم چون قادر به تولیدش در بدن خودمون نیستیم و باید حتما از منابع خارجی دریافتش کنیم. حالا فرق بین امگا 3 و امگا 6 چیه؟ و چرا امگا 3 خیلی مفیده و امگا 6 خیلی مضر؟ امگا 6 چربی التهاب آوره، در حالی که اسیدهای چرب امگا 3 ضد التهابن. مقدار زیاد امگا 6 فشار خون رو افزایش میده، منجر به لخته شدن خون میشه که همین میتونه باعث حملات قلبی و سکته مغزی بشه. ما متاسفانه به اندازه کافی امگا 3 نمیخوریم تا خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی و سرطان رو کاهش بدیم. مقیاس ایدئال برای مصرف انسانی امگا 6 و امگا 3 1:1 تا 3:1. این تعادلیه که اکثر اجداد ما با روش‌های غذایی طبیعی خودشون قادر به حفظش بودن. اما وقتی نگاهی به نسبت موجود در کشور میندازیم مقیاس 17:1 و این اصلا چیز خوبی نیست. اکثر بیماری‌های جهان مدرن مثل سرطان، بیماری‌های قلبی، آلرژی‌ها، همه اینا از نظر فنی بیماری التهابی به حساب میان. پس این فرضیه مطرح شد که اگر هر یک از ما شروع به مصرف مکمل امگا 3 کنیم بتونیم مقیاس 17:1 رو اصلاح کنیم. ده‌ها تحقیق انجام شد و نتیجه این بود که نه تنها از ریسک بیماری‌های التهابی کاسته شد که حتی افرادی که از افسردگی رنج می‌بردن هم احساس بهتری داشتن. شماره 4. نور خورشید. نور خورشید به 2 دلیل بسیار مهمه. دلیل اول رو خدا رو شکر همه میدونن و اون ویتامین دیه. وقتی در معرض نور خورشید باشی ویتامین دی دریافت میکنی و این ویتامین مسئول سلامت استخوان‌ها، ماهیچه‌ها و سیستم ایمنی بدنه. حالا کمبود ویتامین دی باعث ایجاد مشکلات مختلفی از جمله سرطان، دیابت و به ویژه سلامت روان میشه. امروزه دریافت ویتامین دی به یه مشکل بزرگ تبدیل شده چون بسیاری از ما بیشتر وقتمون رو داخل خونه میگذرونیم و مطمئنم بیشترمون ممکنه کمبود ویتامین دی داشته باشیم. خب این دلیل اول بود. دلیل شماره 2 چیزیه که واقعا فکرش هم نمی کنیم. ببین عزیزم، یه نکته بسیار مهم در مورد نور خورشید وجود داره که نور عادی در محیط داخلی به هیچ وجه نمیتونه اونو برای ما فراهم کنه. نور خورشید چندین برابر درخشندگی و قدرت داره و بدن ما برای تنظیم صحیح ریتم شبانه روزی خودش به نور خورشید نیاز داره. این در واقع ساعت داخلی بدن ماست که اطمینان حاصل میکنه در زمان مناسب احساس خستگی کنیم و هورمون هامون در زمان مناسب ترشح بشن و زمان مناسب خواب آلوده شدن رو هم تنظیم میکنه. در مطالعات نشان داده شده که ارتباط مستقیمی بین افسردگی و نور خورشید برقراره.
100% برات پیش اومده که احساس خستگی بکنی ولی قادر به خوابیدن نباشی. این دقیقاً یه مشکل اساسی برای اوناییه که به افسردگی مبتلان. پس اگر مجبور به موندن در خونه ای، باید ساعت بدنی تو تنظیم کنی. اگر این کارو نکنی این ساعت قاطی میکنه و وقتی شبه فکر میکنه روز و وقتی روزه فکر میکنه شبه. اینجاست که ترشح هورمونات قاطی پاتی میشه. پس برای تنظیم ساعت بدنت حداقل 1 بار در روز به نور طبیعی خورشید نیاز داری. تحقیقات نشون داده که وقتی آفتابیه فقط 10 دقیقه قدم زدن زیر نور خورشید میتونه ریتم شبانه روزی بدنت رو تنظیم کنه. اگر تا الان این ویدیو رو لایک نکردی حتما همین الان لایکش کن. با این کارت به خیلیا کمک میکنی تا به این ویدیو دسترسی داشته باشن و بیماری و دردشون کم بشه. شماره 3. خواب سالم. ثابت شده که اختلال در خواب یکی از مهمترین عوامل ایجاد کننده افسردگیه. این یعنی کسانی که در زمانهای غیر طبیعی و خارج از روتین میخوابن بیشتر در معرض ابتلا به افسردگی هستند. این یعنی اینکه اگر شما تمام شب رو بیدار بمونی، تلویزیون نگاه بکنی، بازی بکنی، 100% در این گروه جای میگیریم. خواب سالم یعنی 7 یا 8 ساعت خواب از 10 یا 11 شب تا 6 یا 7 صبح. در این خصوص خیلی از شما عزیزان دل گفتین که به خواب رفتنتون خیلی طول میکشه و به این علت نمیتونید میزان و زمان خوابتون رو کنترل کنین. خب چند ترفند ساده برای حل این مسئله وجود داره که الان میگم بهتون. شماره 1 ساعت قبل از اینکه بخوای بخوابی از کامپیوتر و یا تلفنت استفاده نکن، چون نور این دستگاه ها از تولید ملاتونین، هورمونی که باعث خواب آلودگی میشه، جلوگیری میکنن. شماره 2 فقط از تخت خواب برای خوابیدن استفاده کن. این به مغزت کمک میکنه تا زمان خوابیدنت رو شناسایی کنه. شماره 3 انجام فعالیت در طول روز. 1 روز ایدئال اون روزی بود که نیاکان ما داشتن و سرشار بود از فعالیت‌های بدنی و خب شبش زمان خوابشون که میشد خیلی راحت تا چشماشون رو میبستن، خوابشون میبرد. شماره 2 نشخوار ذهنی. نشخوار ذهنی یعنی توجه افراطی ذهن به یک رویداد و تمرکز بیش از حد به نکات منفی اتفاقات در گذشته. پس هرچه بیشتر به گذشته فکر کنی افسردگیت بیشتر میشه. شاید بگی مگه میشه به آدم به گذشته فکر نکنه و یا گذشته راه آینده رو مشخص میکنه؟ آره درسته. اگر برای چند دقیقه به گذشته فکر کنی مشکلی نیست، ولی نباید در گذشته غرق بشی. با گسترش تکنولوژی و اینترنت افراد زیادی وقت بیشتری رو به تنهایی سپری میکنن. همین تنهایی باعث میشه که ذهنت و فکرت به گذشته ساطع بشه. این نوع افکار در صورت تکرار کافی میتونن تو رو به افسردگی بکشونن. به منظور مقابله با این پیشنهاد میکنم که فعالیت‌های گروهی داشته باشی، مثل رفتن به باشگاه، انجام ورزش‌های گروهی و یا وقت گذروندن بیشتر با دوستات. نکته مهم در مورد این فعالیت‌ها اینه که انقدر باید برات هیجان انگیز و جذاب باشن تا دیگه وقت فکر کردن به گذشته رو نداشته باشی. در این صورت شب که شد از فرط خستگی خوابت میبره و 1 ساعت تو تختت غلط نمیزنی و به این فکر نمی کنی که فلانی چی گفت یا چرا کسی دوست نداره. شماره 1 ارتباطات اجتماعی. مهمتر از تمام چیزایی که گفتم ارتباط اجتماعیه. ببین عزیزم، ما انسان‌ها موجودات اجتماعی هستیم. اون چیزی که ما رو به عنوان یک گونه تا به امروز موندگار کرده توانایی ما در انجام کار تیمیه که باعث شده هر مانعی رو از سر راهمون برداریم.
این سطح از کار گروهی باعث شده که انسان بیشتر روزهای زندگیشو با یه انسان دیگه و یا انسانهای دیگه بگذرونه. اما امروز دیگه از این خبران نیست. در حقیقت نیمی از ما هیچ دوست صمیمی نداریم. مطالعات اخیر انجام شده توسط دانشگاه میشیگان نشون میده که پیوند با انسانهای دیگه باعث آزاد شدن برخی هورمون‌ها میشه که استرس و اضطراب رو به میزان قابل توجهی کاهش میده. ثابت شده که انزوای اجتماعی به معنای واقعی کلمه باعث کوچک شدن مغز میشه. معاشرت کردن اینقدر مهمه. یکی از دلایل اصلی که من معتقدم باعث نابودی ارتباطات اجتماعی عدم تعامل چهره با چهره است. ارتباط اجتماعی روزانه ما الان کجاست؟ تو اینترنت. هورمون‌های تولید شده در تعامل آنلاین به طور چشمگیری با هورمون‌های تولید شده در زمانی که با کسی چهره به چهره و رو در رو داری صحبت می‌کنی زمین تا آسمون فرق دارن. انسان‌ها برای ایجاد اعتماد طولانی مدت و یه رابطه عمیق باید رو در رو باشن. معاشرت و دوستیابی نیاز به زمان و کسب تجربه داره. اما امروز پشت گوشیامون پنهان شدیم و از طریق متن، یعنی کاملا بیروح، داریم با هم صحبت میکنیم. بنابراین توانایی تعامل رو در رو با فرد دیگه مهارتیه که به ندرت مورد استفاده قرار میگیره و بعد از خودمون میپرسیم چرا افسرده شدیم. پس ازت خواهش میکنم این 6 مسئله‌ای که بهت گفتم رو رعایت کن. من بهت قول میدم حالت بهتر میشه که هیچ، باعث خوب شدن حال یک نفر دیگه هم میشی. یادت نره این ویدیو رو لایک کنی و میتونی با ارسال لینک این ویدیو به دوست آشنا بهشون نشون بدی که به فکر سلامتیشون هستی. همینطور که میبینی ویدیوهای دیگه‌ای هم هستن که میتونی به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشی. خودت هم اگر خدایی نکرده مریض احوالی این زیر برام بنویس مشکل تو. یه تشخیص رایگان از من هدیه به تو. دوستتون دارم، عاشقتونم. مراقب همدیگه باشید. بدرود عزیزای دلم.